داری چیکار میکنی لنا؟ داری چیکار میکنی؟ نون کباب بازی میکنی؟ وای چقدر کباب داری؟ به منم میدی؟ آره. ببریشون خونه. برم خونمون؟ باش کدومو ببرم؟ همه ببر. همش برا من؟ برا من همش زیاده. همه ببر. خودت نمیخوای؟ تو پیشتر داری؟ من بیشتر دارم؟ تو پیشتر داری؟ پسر؟ آره. نه من پسر ندارم. خودم تو عروسی داد. تو عروسی داد. دیدمه. تو عروسی دیدیش؟ آره. اون که پسرم نبود. چی بود؟ داداشم بود. چی داشت بازی میکرد با لنا. دوستش داشتی؟ نه. چرا؟ باهات دعوا کرد؟ خب باش کبابات نسوزه. همشون دیگه آماده شد. میخوای چیکار کنی؟ چیکار کردی؟ گذاشتشو داخل برای چی؟ غذا درست میکنم. برای کی؟ برای من؟ بیا بیا غذا نسوزه گذاشتی تو فر. بیا لنا لنا غذا تو گذاشتی تو فر نسوزه درش بیار دیگه خیلی موند اونجا. خب یه درش بیار بذارشون تو سینی. کبابات هم بذار. آره آره بپزه شما نه؟ بپزه شما خوابت میاد؟ خب برو بخواب. غذا پختن؟ همشون پختن. خب میخوای چیکارشون کنی؟ خب همشو با هم نبر یکی یکی ببر. اول کباباتو ببر. آره خب اول اینا رو ببر. واستا بقیش هم بچینیم همه رو بعد با هم ببریم. وایسا افتاد. نه بذارش دوباره. چی درست کردی ماما؟ بذار توش بخوره منم چایش آماده کردم. دوست داری چای؟ آره لنا؟ منم چایش چجوری؟ کله ملعب؟ یاد میگیری بیا ماما امروز میخوام برم نوبت دکتر بگیرم برم دندون پزشکی. اجا باشه
دندون پزشکی آقای دکتر دندون خوشگل دخترم رو بهش نشون بدم بگم ببین دندون دخترم چه لینا کباباتو نیبردی؟ برو کباب بخور. نمیخواد فقط میخواد پیتزا بخوری؟ بگور بده به من بخورم ببینم من از این بردارم؟ نه از این بعد خب ببر برام اشکال نداره اشکال نداره آخ اشکال نداره خیلی وسیله گذشته برای اون اپراتورم آش کن ممنون. خوشمزه دستپخت دخترم اینو چجوری درست کردی ماما؟ با دستگاه سوختی. با دستگاه؟ بیا اسماشون رو بگی این چیه ماما؟ کاهو آفرین این چیه؟ گوش آفرین این چیه؟ پنیر پیتزا این چیه؟ آفرین این چیه؟ این چیه؟ ببخشید بفرمایید سس بریزم رو پیتزا بخورم؟ اینو تموم کردم؟ باشه من چای آماده کردم چای بخوره سوستی چی میخوای؟ چه جورابای قشنگی داری؟ مامان جون گل کردم آره اما اینا تو برات درست کنم کاهو گوشت پنیر شما هم بیرون باشه اینا ما رو بازی کردن بریم جان میخوام بریم دندون پزشکی دندون خوشگله تا نگاه باشه خب بازی کن لینا مامان بیا آره بیا نرو تو آبا ماما بیا عشقم بیا برو داخل بلوتم برو دکتر که رفتیم قشنگ دهنات رو باز میکنی دندوناتو نشون آقا دکتر بده باشه؟ چرا؟ چرا؟
مسواک بزن دندونات خراب میشه. الان ببین دندونات خراب شدن. یادت چند تا دونه شونه مسواک برات خریدم پیش عمه زینب؟ عمه زینب که پیش خاله آنو کار میکنه. عمه جان ببخشید. دیدی چند تا شونه مسواک برات خریدم؟ خمیر دندون رو برات خریدم. گفتم مامان خمیر دندون رو بگیر بزن. گفتی مامان دردم میگیره من نمیتونم. الان باید بری پیش دکتر تا درستشون کنه برات. تا ببینیم چی به دندونات. یه دندونات خوبن یا میگن دندونات بده. آره مامانی میخرم بازم مشتمه پردیس رو پیدا کنم گمش نکنم. مشتمه پردیس این بار همین برا بود الان نیستش.
برم با رشته متخصص هستم. میگو اگر زندون نبود باید بریدش اتاق من بیروشش کنه تا زنده شده باید یا خوش کن ماما خیره هی زنگی بنه ای کجا برای بانه سیدی بکن چند تا ما خیلی که من میبینم نه هونه دلست آموش بیا این هم باز کن ما این هم باز کن مادر تو درن کن که دارم خیلی ما هی درومه که بیا طوری میکنم زامن یا گام برن خودتون یه گام بدید مده کار نارم زمینی داره ماما؟ نه اصلا؟ من به من بده. به تو چی بدم ماما؟ ماما جان خیارشور داری؟ خیارشور داریم خورده بر جونه ماما تو برات غذا درست کنم ماما چیزی به بعد باید قول بدی دندوناتو مسواک بزنی باشه؟ خیلی داغه ماده این شکلات هم نین و دوارم شکلاتش کن نیستن والا بیشتر اینش هم این شکلات هست نخوردی که ماما ما دیگه شکلات نمیگیریم برات تو بیا دیگه بابا میخواد شکلات بگیری بگو نه بگو شکلات دندونم نمیخوام نمیخورن دندونم خراب شد دندون نداری پیرزن شدی مثل من شدی نه بیا پایین ماما نه مثل من شدی ماما دندون نداری من دارم تو نداری تو نداری برو نبیگه من ها؟ تو سفره نه یکی بید ها مامان دست خورد. نون خورد ماما بیا تو بدیم خوش که تمام فرمان گیروه این فاطمه میخوای بری خونمو چیکار کنی؟ باش گذاشتم من دونم آفرین همیشه ما مسواک بده که دندونم خراب نشه بله باشه؟ تو دستشویی از سلام برات بیارم تمام بیا نه؟ بهتره
بیا بابا. چته؟ از بس که راه سرمه سرما فردا اه. لباس تو پوشیدی؟ قشنگه؟ قشنگه مبارک دست در نکنه. خودشون پیراز جا داره بود اصلا ما زدیم هم به قول ماما از بس رای سر و اومه. بارون دیگه چه من اونی گوشه کرد بسام بسی کم چه نفر دوره تا برای ماما 3 سال واسه تا پس پای کن بعد خراب بوده بعد پاک دیگه انچش بکنم بیاد آخر که طرف نخواهی مده پاک میکه هیچ شامپونی پانیوز مخه قشنگی دیو بیا الان مخه قشنگی دیو طرف راننده نه اصلا پاک میکه هیچ بلا با آمدگاه میده نانه بردن نده بودشکی؟ بسرش باید که باباشو تا همه بارم دیگه برای این کشیشون نه بکشیشون درست شو کنی درست میکنه بابا اینو خوشی که ریزن به نظر این بود اگر نکن. دندون زیرش نبوده دندون زیرش نبود یعنی مجبور. نسل دور زمان دندون زیر بابا من کار حرف عجیب غریبی با نزنی. قرآن همین دور اول فرزن من تو بیه یعنی تکلیف نداشتن؟ نه همه دوست دندون زیر دندونش نبیه و وقتی هم ترنس وجود داره در خصوصی دندونی باید کو دندونالت کو هایدری بابا آوردمش اسفان باسکه عکس دندونش بگیره حالا باسکه عکس بگیر منش ها اول عکس بگیرم اگر دندون زیر فکش بخیه چی اگه زیر فکش نبیه اوستا باشه چه کنیم؟ اوستا باره بابا الکی داره گفتم های بابا این زا فرق نداشت بعضی هم تا مثلا دور ابوالفضل دندون زیر دندونش نبید چند تا 3 تا خدا ایگام را این کار تا بیار بوم سبرمو کنم ببینم که کارت سره کار تو سود آنی کار بسو تبرا بابا بابا از پری رو سلکی ما رنگ نهی خونه فرده بابا ها البته که کار پری رو موبی فهمی رو بستیم بره این مامان دیگه عجله کرده یه ورسن رایوسان که رده فکر کنم اون فامیلی شکلی که کار داره برگ سبزم بیارش که اگر رقم چیزی شکلی یکی درامو برده با اون طرف برگ سبز برم اون شرکت نه بگو جریان اینطوری بود خب بیا بره برگ سبز بیاستیش مامان ما پول بجون مثلا تمام جونش با کارت نیمو یعنی کارت؟ ها با کارتش نیمو یا بعد سر بده کارت فقط 3 بنزینی بود او رو خب شرکت نفت قبول نکنه شرکت نفت نونه که کارت این کارت ما بگیم چنه باید برگ سبز بیاره تا همون بفهمیم این ماشینه چه زیر باد حسابنا رو بینیم مهدی خواست کردیم ایگان برای کارت با برگ سبز یا ایگان دبیرم بکنم هسته نه کنیم نه سرم برد سرم برد و سرم برد کیه بابا جون؟ بنزین؟ یه بنزین؟ دوشتی رنگ بنزین؟ همینم گرد بله این برگ سر دیدونه یا تو انی دیگه برای تو بیا کارت آوردی؟ بیا حالا فعلا کارت بود تخیل که رو آنی دوش تلفری رو
ما هیچ وقت فکر نکنید چنته بابا همیشه ها بابا تنوی ما بابا لا اله الا بابا چه؟ حس نکن چیه مثل چنته بابا دوش دلاسه یک کارت من شده مانتره یه ساعت پیش از برای چه کارت بیا گفتی کارت باشی نه آورده تشکر کارت بمزن سلام که اگه نتیم مانه سلام گرم اینه با همه لبولی بسیم نه جوری شم نه نیست خویه رو دار اینم بلیش ملت یو همین برنامه ببینی رساجا فاطمه یه همه برنامه ما مادر با من نشو ما باید بینی چی کنه؟ حوصله‌اش میتونه نه خودت نبود نه نه یه چیزی یه کار بسازه برای یه چیزی طوری ماننده ها یاد چقدر چی رو بیام؟ نتیجه چی هم میگی سکم؟ اینا نه ها بده چقدر من برقا رو اونجا روشن کنم برقا رو روشن کن برات گله منه روشن کن ماما همه رو بزن با جون ماما این ماما این مامانیه اون موقع که بچه بودم نگاه بده این مامان جون این دایی محمد این دایی علی این زندایی این ننه این هم مامانه اون یه مال فیاته کله این فیات فیات 100 سال پیش هست چه نیست ماما این مامانی این هم زنایی یه مال رسته فیاته برد برد و کابوسی برد برد در واقع طالب یه نبر نده با خدا سعید هست بله. بین من ماما تعده خواهی شما اوگیلالی سمایی گری چه نهینی اخوام بگو اون موقع گیش که شیفونی پوشی با واسط شیفونسه اپراتور اون موقع خیلی لباس محلی مود بیای خب بله. بابا مامان با شیفون آورد کن خب چطه هی واسه شم قرقر کن هی قر اپراتور سه آمن مانتلا یکی دارم نه. آره میرونه کی بعد تمام اصل رای نابود باید کردی بابا یه خر و درد میخوره گوش بره چنه؟ خرونده مال مدرسه نه؟ نانم دلش کن با یه تنیر من خاکی سیمون درست نکنه؟ زیرگیریه چه؟ زیر خاکی تنیر من خاکی تونه نه تنور چشو نکن بابا؟ با درستی به یه تنور خاکی زیر بگه خب دیدیش؟ خانم نظری جبه به اپراتور چه بی؟ بابا ادوانو به دقیقه چی سن خرده یه مدت این بی یه هم مال خاوره یه سند خاوره عجنگ؟ پشتش هم یه چی نوشته یادگاری حتی نگو مجنون به چی سن خرده ملا نه ما داریم ایده تولدم بی دلش هستی چی بود بیا این نظر ما فاطمه نظر آورد تو درس کنه یو شرمسته کسی کوچیلو بیه حالا بیام منزه بابا من سکم کوچیلو بیام چه خوشگل بیام مثل نابیام پروانه تقریبا نه شمی من بودی؟ من خوشگل تره تا تو انا اومدی داشت دختر من خوشگل تره یارش از باشونی هشتی من فاطمه خوشگله یعنی من سفید بودم بیا. نه سیاپوسته نگاش کن بیا نگاش کن تا عکسش بگیره بیا نه ماما تو بیا نه یه خودتی بیا اصلا